خودمون 5 تا برسیم قابلمه 12 تا سیکه آقا 12 تا خود آقای اسماعیلی پلیس رو بخواه آقای اسماعیلی پلیس رو نیست که داری خالی باشه آقای شما خیلی خالی باشه آقای اسماعیلی آقای شما خیلی پنج سیکه آقا نمیده این میاد چالی آقا یه چرا میکسن بزن بزرگی ها رنجی آسمان میدون لحظی کارتنه پیجی یه دوی برنه تو دو رفته با ما خانم کنیم برد آدمه سلام آقای صادق یه گل مخلصم خودش کنید آقای صادق چه این گل سره بده داره بیا استارتش کن سینه زینگه آره ببخشید خسته نباشید از همین اونا؟ آره چی می‌خوای هم سن نمی‌دونم